سلام، به یه ویدیوی دیگه خوش اومدید. امروز یه ویدیو متفاوت داریم. سعی کردم آیتمی که قرار بهتون یاد بدم کمی کاربردی هم باشه، چون خودم خیلی دنبال یه کیف عینک جذاب میگشتم و تا الانم بر خودم نبافته بودم. گفتم چه بهتر که این طرح رو انتخاب کنم و با هم دیگه این کیف جذاب رو ببافیم که این عینک بینوای منم یک خونه‌ای پیدا کنه. طرحی که انتخاب کردم در اصل برای آیتم شماره بافی بود. میخواستم که با همدیگه شماره بافی رو تمرین کنیم این بار، که با همین کیف عینک خواستم که پوشش بدم ماجرا رو و با همدیگه این آموزش رو اجرا کنیم. یه چیزایی که نیاز داریم یکی متر، قلاب متناسب با نخایی که انتخاب میکنیم. جراتا توضیح میدم که نخا باید به چه شکلی باشن. یه دکمه برای قسمت بند و طبق معمول قیچی و سوزن. خب بریم با هم دیگه کار رو شروع کنیم. از تو کمدم نخایی که داشتم رو گشتم، اونایی که هم ضخامت هم بودم و رنگی که میخواستم، طیف رنگی که نیاز داشتم و ساپورت میکرد رو انتخاب کردم. این سه تا هر کدومش مال برند و شرکت های متفاوته و اینکه فقط از لحاظ ضخامت و کیفیت شبیه همدیگه و نزدیک همدیگه است. واسه همین این سه تا رو انتخاب کردم. خب متناسب با این نخها من قلاب شماره 3 رو انتخاب کردم که بافتم رو با این قلاب انجام بدم. این رنگ میشه رنگ زمینه من و ترکیب این دوتا میشه خالهای روی پترن من. خب به یه رد شمارم اگر دارین بذارین کنار دستتون خیلی خوبه که این رد شمارم کنار دستتون باشه، ممکنه جلوتر خیلی به دردتون بخوره. این از این. و عینکتون هم بذارین کنار دستتون که اندازه و سایزی که میخواین در نهایت از این کیف داشته باشین با این عینک داشته باشین. خب این عینک دقیقا میزان بشه. به خاطر حساسیت صفحه عینک من از نخ کتان دارم استفاده میکنم. هر نخ لطیفی رو شما میتونین انتخاب کنین و کارتون رو ببافین. خب برای همین از نخ رافیا استفاده نکردم، چون نخ رافیا احتمال خط و خش انداختن روی صفحه عینک رو داره. پس هرچی نخ لطیفتر باشه گزینه مناسب تریه برای کیف عینک. خب این از این. چون آسترم نمیخوام بزنم، به خاطر همین نخ بیس کارمون خیلی مهمه اینجا. خب این از این. و به یک پترن هم شما احتیاج دارین. پترنی که انتخاب میکنی حتما باید از پترن های چارخونه‌ای شماره بافی یا شماره دوزی باشه. یعنی هر پترنی که شبکه شده باشه و شما بتونین تشخیص بدین روند کار رو، اون پترن مناسبی میتونه باشه. حالا من این پترن رو تو کانال تلگرامم میذارم که اگر خواست عین همین پترن رو اجرا کنین به راحتی بتونین از پسش بر بیاین. ببینین من لپتاپم رو کنارم دارم و پترن رو به این شکل جلوی روی خودم نگه میدارم. همینطور که میبینیم شماره های پترنه که نشون میده که هر رنگ روی چه خونه‌ای باید بافته بشه. خونه ها به صورت مربع‌های 10x10 معمولاً چیده شدن و به همین طریق خیلی خوندن این پترن ها راحت تر میشه. یه سری عدد برای ردیف هامون داریم که ما توی باف بهش رج میگیم. یه سری عدد هم برای ستون هاشون داریم. مثلا توی رج 1 ستون شماره 12 که برای ما حکم پای کوتاه داره، یعنی پای کوتاه شماره 12 مثلا رنگش مشکیه و به این طریق راحت میتونیم بخونیم. ببینید هر کدومم 10x10 به مربع‌های بزرگتر تقسیم بندی شدن. و از اون جایی که این پترن ها یک پترن نامنظمی هستن، شروع و پایان پترن رو ببینیم. ما چون داریم دورانی میبافیم، شروع پایان پترنمون به شکل نامرتب هستن. ببینید الان این قسمت یه سری پترن ها و نقش ها به صورت
ناقص اجرا شدن، یه سری هم این به صورت ناقص اجرا شدن. شما دیگه به ترتیب این طبق این اصولی که اینجاها دارین میبینین این قسمت رو توی بافت، حالا من بهتون بافت رو هم نشون میدم، این قسمت رو میتونین به سلیقه خودتون یک پترن رو انتخاب کنین و هر زمان به این قسمت گوشه کار رسیدین همون پترن رو اجرا کنین. خب یه ذره به مهارت احتیاج داره که کارتون یک بخشش به صورت نامناسب و خطی در نمیاد. اینو فقط برای حرفه‌ای تر شدنتون دارم میگم و خیلی خوبه که به این نکته دقت کنید. این قسمت از بافتتون هم مثل این قسمت طرح‌های کامل و مرتب داشته باشه، ناقص نباشه که تو ذوق بخوره. نشونه حرفه‌ای تر بودنتونه. خیلی مهمه این کار. بچه من برای دسترسی راحت تر شما عکس پترن رو توی کانالم گذاشتم. فقط کافیه صفحه اول کانال رو باز کنین، برین این قسمت پست ها کلیک کنین، کمی بیاین پایین تر، این پترن رو اینجا میتونین ببینین که به راحتی ازش استفاده کنین. تو کانال تلگرام هم میذارم. کیف عینکم رو میخوام از این قسمت شروع کنم و به این شکل ببافم. خب به این شکل قرار ببافم. من به اندازه این قسمت یک نوار باید ببافم که این نواری که در نظر گرفتم به اندازه 25 تا پایه در نظر گرفتم. خب یه رشته نخ رو جدا میکنم و از وسط رشته نخ یه دونه میچرخونم که یه گره بخوره و حالا شروع میکنم به بافتن پای کوتاه به صورت شروع. ببینید 25 تا دونه میبافم. این رنگی که انتخاب میکنیم برای شروع نوار زنجیر بافی باید رنگ بیس و پایه و زمینه کارتون باشه. خب همین رنگ رو شما باید 25 تا ببافین. حالا بستگی به نختون داره، بستگی به ضخامت نختون داره که چه تعدادی برای سایز عینک شما مناسبه. اگر برای فروش قرار این کیف ها رو ببافین، یک سایز استاندارد برای اندازه عینک ها باید در نظر بگیرین و بر اساس همون سایز شما کیف عینکاتون رو ببافین. ببینین این کیف عینک که من از قبل داشتم و اندازش رو اگر بخوام با هم دیگه بررسی کنیم، چون این کیف متناسب با تمام عینک‌های دیگه است که من هر عینکی تا حالا گذاشتم اندازه شد. ببینید به اندازه 9 سانته. خب 9 سانت 9 سانت کافیه براش. خب پس از 9 سانت دیگه بیشتر نگیرین، کیفتون خیلی دیگه بزرگ در میاد. 25 تا دونه پایه بافتم و الان یک زنجیره می بافم. خب روی پایه کوتاه اولی این نقطه یه دونه پایه کوتاه می بافم. همین رو علامت میذارم. خب این از این و میرم برای پایه کوتاه بعدی. پایه کوتاه بعدی رو میخوام ببافم به این شکل. اگه علائم باف رو نمیدونین یا پایه ها واسهتون هنوز جا نیفتاده، پلیلیست مدرسه قلاب بافی رو نگاه کنین که اونجا مفصل براتون توضیح دادم. لینکش رو همین بالا براتون میذارم، میتونین به راحتی پایه ها رو تمرین کنین اونجا. خب قبل از اینکه پایه رو ببندم میام 2 تا نخی که قرار به کارم اضافه کنم رو همینجا اضافه میکنم. ببینیم به این شکل. خب این 2 تا نخ اضافه شدن. دیدین؟ به این شکل روی کار اضافه میکنم و دیگه بافتم در ادامه این نخ‌ها رو هم
داره که ضخامت بافت همه جا یک میزان بشه. خب این از این. حالا یه دونه برگشتم میزنم. ببینید وقتی که به این شکل اضافه کردیم به این صورت اینو میارم پایین، اینجا یک گره بخوره روی پایه بعدی. ببینید روی پایه بعدی. خب یه پایه کوتاه دیگه باید ببافم. اینو مرتب میکنم بره پشت کار و روی تک تک این پایه ها پایه کوتاه میبافم. با این کار فقط خواستم ضخامت پایه کوتاه من همه جا یک اندازه بشه. خب این کار این کمک رو بهم میکنه. خب اینو تا انتها باید ببافم. این قسمتی که دوتا اضافه این نخ هست رو همینجا بچینم که بافت رو خیلی ضخیم نکنه. خب در ادامه این اضافه رو هم بچینم. خب الان باید 3 تا نخ به این صورت داشته باشم. میبینین این 3 تا نخ. فعلا فقط با همین یه دونه نخ کار دارم. تا انتها باید ببافم. ببینین اضافه هایی که چیدیم دنباله این نخ ها بود. اصل نخی که به کلاف پیچیده روی نخ سواره. اونی که قرار بافته بشه دور انگشتم میپیچم و باف رو ادامه میدم. روی هر پایه کوتاه یک پایه کوتاه میزنم به شرطی که این 2 تا نخ هم راستا با من بیان و توی بافت بافته بشن. یعنی موازی با این خطن. خب به همین ترتیب تا انتها ببافیم. این نوار باید کامل کرم رنگ بافته بشه. به انتها رسیدم. این دونه آخر رو باید ببافم. توی دونه آخر 3 تا پایه کوتاه باید ببافم. ببینید این 2 تا نخ مدام همراه من توی تمام پایه ها هستن. خب 2 تا و اینم 3می. حالا برمیگردیم این مسیر رو. ببینین الان بافتم و حالا باید به این شکل برگردم. خب هنوز هم با این نخ بیس و پایه کار دارم و روی تک تک پایه کوتاه ها همچنان دارم پایه کوتاه رنگ بیس کار رو میبافم. خب رسیدیم به دونه آخر و همین جایی که این مارکر قرار گرفته. دونه آخر باید مثل سمت مقابلش، یعنی مثل این قسمت 3 تا بافته بشه. خب یکی که برای شروع بافته شد و روش مارکر گذاشتیم، این دونه دوم و دونه سوم. خب به این شکل. حالا با یک شلال به دونه اول وصل میکنیم. یک شلال میبافم. ببینید در عین حال هر کاری که دارم میکنم این 2 تا نخ همچنان با من هستن و توی بافت هر جا هر دونه‌ای که میبافم میان. یک زنجیره میبافم و همین دونه شروع رو باید پایه کوتاه ببافم. خب الان پایه کوتاه رو نمی بافم. این دونه شروعه، زنجیره است. من همین زنجیره رو یه مارکر میذارم که یادم بمونه این قسمت شروع بافتمونه. خب این از این تا اینجا. خب حالا از اینجا دیگه میخوام شروع کنم به بافت طرحی که میخوام روی این کیف اجرا کنم. خب الان من براتون لپتاپ بیارم نزدیک. ببینین دونه اول
از اینجا خونده میشه. به این ترتیب باید بخونین. دونه اول مشکی، دومی مشکی، سومی مشکی. دوتای بعدی قهوه‌ایه، باز مشکی، کرم، مشکی، کرم، مشکی، کرم و مشکی. خب الان من باید مشکی ببافم. پس چیکار میکنم؟ ببینیم. دونه اول به این شکل مشکی پس شروع میشه. من میام این زنجیرم رو، حلقه رو باز میکنم، نخ مشکی رو روی انگشتم میگیرم. این دوتا نخ حالا باید توی بافت برن. خب پس زنجیره رو با این رنگ حلقه روی قلاب میندازم. رنگی که از قبل بود و حالا باید بکشم که صاف بشه. خب حالا روی پایه اول با مشکی میبافم. پایه دوم با مشکی میبافم. این دو نخ همچنان همراه من میان. سوم مشکی میبافم. ولی دونه آخری که بعدیش قرار رنگش تغییر کنه مهمه که کامل نشه. اینو نگه میدارم و با رنگی که باید بافته بشه، با این رنگ نگاه کنین. دوباره بهتون نشون بدم. این الان دوتا مشکی، دونه سوم بعدش رنگش تغییر میکنه. پس فقط تا نصفه بافته میشه. تا اینجا میاد بیرون. رنگ بعدی این رنگ از حلقه میاد بیرون. حالا مشکی میاد پایین. رنگی که باید بافته بشه میاد دور انگشت. خب نخ مشکی رو هم میکشم که پایم اینجا مرتب بشه و روی پایه بعدی رنگ جدید رو میبافم. چند تا؟ 2 تا. پس اولی کامله، دومی دوباره تا نیمه. چه رنگی باید بیاد؟ مشکی. رنگ مشکی اضافه میشه. میبینین؟ دونه ها سر جای خودشون قرار میگیرن. رنگ مشکی بافته میشه. این رنگ میاد پایین، مشکی میاد بالا. این کشیده میشه که دونه ها میزان بشن. چند تا مشکی؟ 1 2. 2 تا مشکی میبافیم. 1 2. دومی بعدش رنگ کرم داره. پس باید چیکار کنم؟ تا نیمه رنگ کرم رو میگیرم برای قفل کردن. به این شکل. حالا میاد پایین، رنگ کرم میاد بالا. خیلی بافت بانمکیه به نظرم و چیز جالبیه. سرگرمی خوبی هم میتونه باشه. نخ مشکی که انتخاب کردم متاسفانه توش ترکیب داره و باز میشه توی بافت. حالا مهم نیست. این 1 و دومی دوباره باید تا نیمه ببافم و مشکی بیاد قفلش کنه. الان این باف رو مشکی قفل میکنه.
مشکی قفل میکنه، این میاد اینجا، مشکی میاد بالا. خب به همین با نمکی. حالا هر چقدر میبافین این نخها رو تو دستتون مرتب کنین که این قسمت پف نداشته باشه یا جا نمونه، مثلا نخ اینجا اضافه بمونه نشه. همش مرتب کنین با دست، اینو اینجوری مرتب کنین. 1 2 3 4 5 6. حالا من 6 تا باید با مشکی ببافم. این پایه ها 1 2 3 4 5. خب شیشمی تا نیمه دوباره بشماریم. 1 2 3 4 5 6. 6 بعدیش میشه کرم. پس این شد تا نیمه. نخ کرم باید قفل کنه. ببینین نخ کرم قفل میکنه، مشکی میاد پایین، کرم میبافه. خب 2 تا میخوایم، پس یه دونه کامل این نخها رو صاف میکنم، مرتب میکنم، میاد به این سمت. بعدی تا نیمه رنگ بد قفل میکنه، مشکی قفل میکنه. خب این از این. حالا چند تا مشکی؟ 1 2 3 4 5 6. 6 تا مشکی. حالا کرم میاد پایین و مشکی. فکر کنم براتون دیگه باید جا افتاده باشه تا اینجا. یک، دو، سه، چهار، پنج و تا نیمه بود ششمی نیمه. این نخ رو میکشم مرتبش. خیلی هم نکشین که باف خودش رو جمع کنه، خیلی هم آزاد نباشه که باف خراب بشه. 3 تا کرم. پس رنگ بعدی قفلش با کرمه به این شکل. خب این از این. مشکی میاد پایین، کرم میاد بالا. چند تا کرم؟ 3 تا کرم. 1. اینجا دیگه هیچ افزایشی نداریم برای گوشه کار، فقط روی تک تک پایه ها پایه می بافیم و طبق الگویی که داریم این پایه بافته میشه. 3 تا داشتم، پس قفلم باید با رنگ دیگه ای می شد. اینو قفلشو باز می کنم، فقط نخ رو می گیرم و با رنگی که باید قفل بشه. چه رنگیه؟ مشکی. خب با رنگ مشکی کار رو قفل میکنیم. خب حالا کرم میاد پایین، مشکی.
روی پایه بعدی. خب چند تا مشکیه؟ مجدد 6 تا مشکیه. چند تا شد؟ 1 2 3 4. بعدی باید قفلش با یه رنگ دیگه باشه. خب رنگ بعدی هم کرم. خب ببینین این پترن الان اینجاییم. خب الان اینجاییم. این تعداد رو باید دوباره ببافم. رج 1 هستیم. ببینین رج 1 از اینجا بعد مجدد دوباره بافته بشه. خب هنوز رج 1. وقتی رج 1 من اینو میذارم که بدونم من ردیف 1 هستم، که اگر بافت رو پایینم گذاشتم برمیگردم بدونم روی کدوم خونه دارم بافت رو انجام میدم. خب بشمارم چند تا بود؟ 1 2 3 4 5. این 6. بعدیش باید 2 تا کرم باشه. پس نخ کرم رو میگیرم. من این ردیف رو با همین ترتیب میبافم. به انتها که رسیدم بهتون میگم که دوباره باید چی جوری بخونیم. قسمت انتهاش مهمه. خب بچه ببینین الان رسیدیم به این انتها. این قسمت که رسیدیم من الان از این پترن 3 تاشو بافتم. خب یعنی این انتهای رج من یه همچین جایی میشه. از این سم به بعدش رو من توی بافت ندارم. خب یعنی دیگه پایه‌ای ندارم که از این سم به بند پترنمو بخوام ببافم. و اصلا هم توی این پترن مهم نیستش که رج شما تا کجا میکشه. خب این از این. چون پترنا چون همونطور که میبینیم پراکنده است و اصلا نظم خاصی هم نداره. برای همین من از این پترن فقط 3 تا خونش رو بافتم و بقیهش رو فضای کرم گذاشتم که با پترن شروع من یک فاصله‌ای داشته باشه. پس من از این قسمت هر پترن نصف نیمه‌ای که این قسمت ببینم و دیگه نمی بافم. به جاش فقط کرم می بافم. چون از این سم پترن شروع دارم. خب این از این. الان ما تو رج 1 رجمون تموم شد و این دونه شروع هستم. الان آخرین دونه رو با کرم بافتم و این قسمت شروع رو میخوام دوباره کرم ببافم. دوباره برمیگردم به اول پترن. خب این دوباره میارم از شروع. خب این بار رج 2 هستم. میبینین از رج 2 روی دومی شروع میکنم به بافتن. شماره 2 رو نگاه میکنم همه مشکیه. پس من شروع بافتم باید با رنگ مشکی باشه. 1 2 3 4 5 6 7 دونه مشکی باید ببافم. خب این از این. مارکر رو بر می دارم. خب آخری رو که با کرم بافته بودم و الان باید با مشکی ببافم. خب ببینیم این شروعه که باید شلال بخوره و از این نقطه کرم مشکی می بافم. خب این از این. این زنجیره اول میشه. کرم میاد پایین و 7 تا مشکی بافته میشه. شما وقتی این رج رو بافتین متوجه یه چیزی میشین. این که نخاتون داره با هم دیگه همه پیچ میخوره. خب حالا این مشکل رو باید چجوری برطرف کنیم؟ بیاین که من بهتون بگم. این مشکل باید
چجوری رفع بشه. خب همونطور که میبینین مثل قبل من پایه ها رو باید به این شکل ببافم روی هم دیگه. حالا خب این نخا همچنان همه جا با من میان. خب اینم از این. خب ببینین این دونه هفتمی بود، بعد تا آخر نمیبافتم. قفلش با رنگ کرمه به این شکل. مشکی باید بیاد پایین، کرمو بگم. ببینین الان این قسمت نخاتون چون همش میخواین هی نخ تعویض کنین به این شکل پیچ میخوره. همین شروع کار بیاین کلاف نخاتون رو مرتب کنین به این شکل. هی نخور به این شکل مرتب کنین که اون پیچ تا انتها اذیتتون نکنه. این کاری که باید انجام بدین تا این قسمت نخاتونم مرتب بشه. خب ببینین الان من این باف رو، این پترن رو همین شکل، یعنی ردیف دوم باید به همین شکل ادامه بدم تا این ردیف ها به ترتیب همشون بافته بشن. همینطور که دیدین الان این قسمت کار خیلی تمیز و مرتب داره شکل میگیره. اما پشت کار رد تعویض نخا کامل خودش رو نشون میده. پس ترجیحاً کارهایی که به صورت شماره بافی اجرا قرار بشه رو به صورت دورانی باید ببافین، یعنی باید بچرخونین ببافین. رفت و برگشتی باعث میشه کارتون حالت دندونه پیدا کنه و اون قشنگی پترن و اون قشنگی کار خودش رو نشون نده. ببینید من الان یه نمونه رافیا بافتم که هم درشتر هم وازن شد. به صورت رفت و برگشتی بافتم که فقط شما ببینین که وقتی بافتتون به این شکل میره و برمیگرده این رد دندونه ها بخواین نخواین توی باف خودش رو نشون میده. یعنی سمت رو و پشت کار به هر حالتی که بخواین نگه داشته باشین این ردای نامیزون نه خودش رو نشون میده. پس برای کارهای شماره بافی فقط رج دورانی بهترین حالت رو بهتون میده، یک کار تمیز بهتون میده و داخل کارتون هم دیگه به این شکل نشون نمیده خودش رو. ببینین پس این نکته هم دقت کنین. نخاتون هم هر رج که تموم میشه نختون رو مرتب کنین. من این مارکر رج شروع رو نذاشتم که اینجا میشه شروع رجم. خب این انتهاش میشه. خب این از به ترتیب همین اصولی که براتون گفتم تا این قسمت از کیف رو بافتم. میبینی این طرح‌ها به ترتیب تکرار شد. این قسمت شروع پایان هر رج منه، ولی من اومدم به سلیقه خودم یه سری پترن رو این قسمت برخلاف پترن روی تصویر اجرا کردم و این قسمت طرح رو هم مثل قسمت‌های دیگه یک حالت کامل دادم به کار. پس این قسمت خیلی مهمه که شما شروع پایان کارتون رو بتونین مثل قسمت‌های عادی باف در بیارین تا شروع پایان کار تو ذوق نزنه. این قسمت خیلی مهمه. یه نکته مهم دیگه‌ای که دوست دارم همتون رعایت کنین اینه که شروع پایان کار من گفتم شلال بزنین. اینو برای بچه‌هایی گفتم که سطح مهارتشون کمی پایین تره و براشون سخت بافت حلزونی رو شروع پایانش رو تشخیص بدن. اما سعی کنین برای حرفه‌ای تر بودن کارتون و خط ننداختن این قسمت کیف حتما از بافت حلزونی استفاده کنین. بافت حلزونی رو من چند بار توی بافتای دیگه توضیح دادم. توی مدرسه قلاب بافی هم کامل مفصل توضیح دادم که باید به چه شکلی باشه. ولی
اینجا هم دوباره بخوام بگم اینه که فقط روی این پایه شروع شما دوباره پایه کوتاه ببافین، شلال نبافین، پایه کوتاه ببافین و دورانی فقط ادامش بدین. فقط این قسمت یه مارکر بذارین که دیگه شروع پایان رجتون رو بدونین از کجاست، علامت بزنین و بر اساس همون نقشه رو از شروع دوباره مجدد بخونین. به همین شکل این طرح رو میتونیم ببافیم و اجرا کنیم. خب به اندازه قدی که میخواستم بافتم. ببینیم حالا کیفی که من بافتم چه اندازه ای شده. 17 سان، 17 تا 18 سان قد نرمال کیفای عینکه. و اینکه حالا من رج آخر رو هم کامل تک رنگ کرم بافتم که مثل این قسمت بشه. و ببینید من باف رو قدی آوردم جلو که قشنگ لبه روی لبه وایسته. توی بافت حلزونی معمولا یه ذره یک سمت بلندتر میشه، ولی خب تا یک مسیری برسونین که وقتی لبه روی لبه قرار میگیره قشنگ چیزی اضافه تر نباشه. خب من یکی دو تا میخوام دونه دیگه ببافم، ولی این رنگ های اضافه رو همینجا میچینم. خب رنگ های اضافه همینجا چیده شدن و الان من پایه بعدی رو همینجا میبافم. خب و بعدی رو هم به صورت شلال میزنم که دیگه این قسمت اندازه قد کارم یکی باشه. من بافت شلال رو میخوام ادامه بدم و دور تا دور لبه کار رو شلال ببافم. میبینین؟ ببینین من این قسمت رو تا اینجا آوردم. خب تا این نقطه، یعنی از اینجا شلال رو بافتم رسید تا اینجا و الان میخوام ببینم اگه وسط این قسمت هست، بله وسطه، و اینکه حالا میتونم بند رو ببافم. من خیلی نمیخوام بند بلندی ببافم چون دکمه رو خیلی پایین نمیخوام بیارم. خب دکمه اگر اینجا وصل بشه، ببینین اگر من دکمه رو بخوام اینجا وصل کنم به همین اندازه که این نقطه بافتم، همین اندازه بند باید دوباره برگرده. پس اضافه تر ببافم. خب این از این جای یکی دو تا دونه دیگه ببافم. خب تمام. حالا مرتبش میکنم که تو یک راستا باشه و ادامه شلال زدن رو انجام میدم به این شکل. باقی قسمت ها رو هم شلال میبافم. دیدین الان به این شکل بند بش وصل شد و میتونم دکمه رو بهش بدوزم. بچه ببینین دونه آخر رو نگه میدارم و ادامه نخ و سوزن وصل میکنم و الان به این شکل از دونه اولی رد میکنم و از این وسط میارم بیرون. از اینجا میره توی بافت و داخل کارم پنهون میشه. این دکمه نقلی فکر کنم گزینه خیلی خوبی بود برای این کیف
همینطور که میبینیم بندم تا جایی که میتونستم سعی کردم کشیده باشه که قشنگ کیف فیکس باشه. اینم از این سمت کار، اینم از این سمت. دیگه میتونه این عینک بره تو کیف خودش. این بند هم قشنگ بسته میشه و تمام. اینم از کیف ما. لایک یادتون نره اگه دوست داشتین و پیشنهاد میکنم پلیلیست پترن ها رو نگاه کنین چون کلی پترن متنوع بهتون آموزش میدم. ویدیو اضافه میشه به اون پلیلیست و میتونین کلی ازش استفاده کنین توی بافت لباس، بافت کیف یا هر آیتم که به پترن احتیاج دارین و مد نظرتونه میتونین ازش استفاده کنین. لینکش رو این بالا میذارم. یادتون نره حتما واسه من کامنت بذارین و اینکه تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ شما.